سلام خدمت شما دوستان عزیز. امروز میخوایم آموزش کاشت بذر رو با هم داشته باشیم. حتی اونایی که بذر کاشتن و تخصص دارن هم بهتره که این ویدیو رو تماشا بکنن، چون نکات خیلی مهمی رو ما توی این ویدیو میخوایم خدمتتون عرض بکنیم. خب همونطور که میبینید ما اینجا چند تا بذر داریم که از لحاظ سایزی من برای شما دسته‌بندی کردم. ببینید بذرهای ریز مثل بذرهای اطلسی یا ناز به این اندازه هستن. بعد میرسیم به بذرهای تاج خروس و آشلانتوس و خدمتتون عرض شود که اینا که به این سایز و تاج الملوک اینم پیچک های رونده است و خدمتتون عرض شود اینم بذر درخت ابریشم صورتیه و پالم و نیلوفر آبی و سیکاس. خب ببینید بذر از لحاظ سایزی با همدیگه متفاوتن. بنابراین زمانی که میخواین شما بکارید هم باید با توجه به سایزی که بذر شما داره مراحل رو انجام بدید. خب ببینید نکته کلیدی و اصلی کاشت بذر همینه که شما با توجه به سایز بذرها شما بذر مورد نظرتون رو بکارید. خب ما این بذرهای ریزی که شما اینجا میبینید، این بذرها ببینید این ستایی که شما اینجا مشاهده میکنید این ستا بذر ریز هستن و برای کاشتشون شما باید خاک کمی روی بذرها بریزید. یعنی زمانی که بذر رو میپاشید روی خاک باید لایه خیلی نازکی روی بذرها بپاشید. اصلا کلا شما اینو در نظر داشته باشید که هر اندازه‌ای که بذر شما هست شما همون اندازه باید روش خاک بریزید. یعنی اگر بذر شما خدمتتون عرض شود که مثلا اندازه این سیکاس این بزرگه، شما همین اندازه مثلا این حدود 2 سانتی 1 سانت و نیم همین اندازه شما باید روش خاک بریزید. خدمتتون عرض شود که میرسیم به بذرهای خیلی ریز، بذرهای مثل اطلسی، ناز. ببینید اینا نیازی ندارن که شما روش خاک بپاشید، چون پاشیدن خاک زیادی باعث پوسیده شدن این بذرها میشه. بذرها ممکنه از بین برن. به همین دلیل ما پیشنهاد میکنیم که خاکو روی این بذرها نپاشید و بعد از اینکه بذرها رو پاشیدید قشنگ اسپری بکنید و روش پلاستیک بکشید. رطوبتی که توی اون خزانه شما هست باعث جوانه زنی این بذرها میشه و نیازی بهش نداره. ولی این سایز بذرها که میرسین حتما باید روش یه لایه نازک خاک بریزید. خب ما اینجا پس گفتیم که بذرهای ریز مستقیم کاشته میشن داخل خاک و اگر خیلی ریز باشن نیازی به خاک ندارن برای در واقع روشون. میرسیم به بذرهایی که دیگه یه خورده بزرگتر میشن. ببین بذرهایی که خورده بزرگترن نیاز به این دارن که حتما توی آب قبل از کاشت خیس بخورن، مثل بذرهای نیلوفر یا بذر درخت مثلا ابریشم صورتی. اینا رو من به صورت نمونه گذاشتم چون بذرها همه با هم تفاوت دارن، یعنی این شکلی نیست. من از لحاظ سایزی فقط خواستم اینجا برای شما مثالی زده باشم. به این بذرهایی که به این سایز هستن من خودکارم میذارم که شما سایزش رو متوجه بشید. به این سایز هستن اینا حتما نیاز به خیس کردن دارن، یعنی بهتره که قبل از اینکه شما میکارید خیس بشن به مدت 24 ساعت، بعضی به مدت 8 ساعت، بعضی به مدت مثلا 5 ساعت. ولی بهترین حالتش اینه که شما به مدت مثلا 24 ساعت خیس بکنید. منتها تو این فاصله که بذر داخل آب هست حتما 2 مرتبه آبش رو تعویض بکنید، چون ممکنه پوسیدگی اتفاق بیفته. بذر به این شکل هم، بذرهای این سایز هم همینطور، اینا هم باید خیس بخورن. یعنی شما از سایز بذرها که کم کم بزرگتر میشه حتما باید خیس بشه و خیس کردنشون طول زمانشون هم متفاوته با هم. مثلا این بذر 5-6 ساعت کافیه، مثلا این بذر حدود مثلا 10 ساعت 12 ساعت، این بذر بیشتر 24 ساعت یا بیشتر 24 ساعت. بعد تایم سبز شدنشون هم تقریبا متفاوته، یعنی هر چقدر بذرها بزرگتر میشن دیرتر جوونه میزنن. البته این نیلوفر آبی استثناء، این خیلی زودتر جوونه میزنه. من به طور کلی بذر مثلا درخت‌ها یا مثلا گیاهان اینجوری دارم میگم، یعنی از لحاظ این چون گیاه آبزیه اگر در مکان گرمی بمونه زود سبز میشه. بذر سیکاس میرسیم به بذر سیکاس چون خیلی درشته و پوسته خیلی سفتی داره حتما باید این پوسته قرمزش کنده بشه. به یه پوسته سفت میرسیم که برای اینکه زود جوونه بزنه اون پوسته سفتش هم باید یه ترک یا یه خراشی توش ایجاد بکنید که
آب به داخل اون نفوذ بکنه و تحریک بشه برای جوونه زنی. سیکاس حدودا ممکنه تا 6 ماه هم طول بکشه جوونه زدنش و اگر میکارید خیلی عجله نداشته باشید. بهترین زمانش هم اینه که شما اواخر زمستون بکارید که توی تابستون معمولا دیگه جوونه میزنه. خب حالا من نکته‌ای که اول به شما گفتم که اندازه خود بذر روش خاک بریزید. حالا بعد از اینکه این بذرها رو خیس کردید، شما این بذرها رو، البته من توی ویدیویی بهتون میگم، یعنی بعد از این ویدیو بهتون میگم که چجوری بکارید، یعنی بستر خاک و خزانه هم برای شما نشون میدم در انتهای این ویدیو و میگم که چجوری کاشت بشه. پس بعد از اینکه ما اینا رو خیس کردیم، اینا رو ما داخل خاک میذاریم و اندازه خودشون 1 برابر تا 1.5 برابر خودشون روشون خاک میریزیم و آب میدیم و منتظر میمونیم که سبز بشه. هر چقدر بذرها ریزتر باشن نیازشون به رطوبت زیاده، یعنی روشون باید حتما پلاستیک کشیده بشه. بذرهایی که درشتر هستن نیازی ندارن چون توی خاک دفن شدن اون رطوبت براشون ایجاد میشه. بعد بذرها هم فصل دارن، یعنی شما نمیتونی الان بذر مثلا درخت چه میدونم ابریشم صورتی رو برداری توی زمین بکاری انتظار داشته باشی که در روز دیگه سبز بشه. بله اگر جای گرم داشته باشید بکاری زود جوونه میزنه، ولی چنانچه تو محیط بیرون الان بکاری نیلوفر رو سبز نمیشه. اینا رو شما باید بهار بکارید. یا مثلا بذر اطلسی باید اواخر زمستون کاشته بشه، یا تاج الملوک. اینا همه فصل دارن. بذر همیشه بهار رو مثلا تو بهار نمیکارن، بذر همیشه بهار رو اواخر تابستون مثلا میکارن، یا بذر مثلا بنفشه رو اواخر تابستون میکارن. یعنی شما نمیتونی توی یه فصلی بکاری انتظار داشته باشی که تو هم فصل در میاد. پس بنابراین برای کاشت بذرها شما قبلش تحقیق بکنید که این بذر مناسب چه فصلی هست. البته توی شهرهای مختلف متفاوته، جنوب کشور با شمال کشور کاملا فرق میکنه، ولی شما اینو در نظر داشته باشید 90% بذرها، حالا حدوداً 80 تا 90% بذرها باید اواخر زمستون کاشته بشن که توی بهار شروع کنه جوانه زدن، مثلا اکثر بذر درخت‌ها. در مورد پالم من یه نکته‌ای رو خدمت شما بگم. ببینید این پالم نخل لاتانیا هستش. خدمتتون عرض شود که بذر اینم خیلی دیر در میاد چون پوسته سفتی داره، بذرش خیلی درشته، بذرش هم دیر در میاد. یعنی هر چقدر به سمت بذر درشتر میریم زمان جوان زنیش خورده طولانی تر میشه. خب با هم میریم در یک ویدیویی ادامه این فیلم با هم کاشت بذرها رو ببینیم و نوع خزانه گرفتن. در مورد سایز بذرها بهتون گفتیم که مهمترین نکته کاشت بذر همین بود، یعنی اینکه شما با توجه به سایز بذرها بدونید که باید به چه شکل بذرها رو بکارید. خب حالا میرسیم به خزانه و خیلیاتون میپرسید که خزانه چیه و باید. خزانه همون جایی هستش که شما بذر رو میکاری و تا یه جایی سبزش میکنی و بعد از اونجا در میاری، حالا نشان میکنی توی گلدون یا توی زمین اصلی. خب شما برای اینکه خزانه داشته باشید معمولا خزانه خونگی رو ما پیشنهاد میدیم به این شکل از این ظرفای یک بار مصرف. خب سایز مختلفش وجود داره. شما اینو تقریبا نصفش رو پر خاک میکنی و خدمتتون عرض شود که بعد از اینکه پر خاک کردی شما بذر رو روش میپاشید. حالا اگر سایزش خیلی ریزه که نیاز نداره درشته، همون اندازه روش خاک میریزی و بعد دربش رو میبندی. خب حسن این ظرفای یک بار مصرف چیه؟ ببینید حسنشون اینه که این ظرفای یک بار مصرف چون درب دارن رطوبت مورد نیاز گیاهتون رو تأمین میکنه، یعنی نیاز به کشیدن پلاستیک روش نیست. خب بعد از اینکه البته من اینو بهتون بگم حتما قبل از اینکه این ظرفای یک بار مصرف رو پر خاک کنید ببینید روش سوراخ هم روی خود ظرفا، ببینید ما 5 تا سوراخ اینجا زدیم، هم زیر ظرف برای اینکه آبای اضافی ازش خارج بشه حداقل 5-6 تا بزنید. روی ظرف هم به خاطر اینکه هوا بتونه در جریان باشه که بعضی شما قارچ نگیره یا اینکه خدمتتون عرض شود که دی اکسید کربن بتونه وارد بشه، از اونور اکسیژن بتونه خارج بشه و این تبادل هوا وجود داشته باشه.
حالا برای اینکه بخواید مثلا بذرهای زیاد بکارید، از این جعبه ها میتونید استفاده کنید، جعبه های بزرگ میوه. اینم به همون شکل. حالا شما میتونید یه لایه خاک بریزید، اگر درخت میخواید بکارید خب بزرگتر خاک بیشتری بریزید، یا نصف اینو پر خاک کنید. اگر نه مثلا بذرهای کوچیک نشایی مثلا فصلی میخواید بکارید، یه لایه مثلا حدودا مثلا تا اینجا باشه کافیه. خدمتتون عرض شود که مثلا 5 سانت باشه کافیه. و اگر اینجا میخوایم بکارید، شما بعضیا میگن که خاک ممکنه از زیر این بریزه سوراخ‌ها. نه، به این شکل نیسته. شما وقتی خاک رو میریزی یه خاک خیلی کمی زیرش میریزه، و اینکه خدمتتون عرض شود که از اون خاک وقتی به هم دیگه در واقع توی این سبدا میریزید به هم میچسبه، یعنی اون مخصوصا زمانی که آب میری خاک کلا تراکمش به شکلیه که از این خارج نمیشه. حالا شما برای اینکه از سوراخاش اگه دیدید خیلی بزرگی، بهترین حالتش اینه که ما برگ میریزیم، کفش یه خورده برگ میریزیم، ولی شما میتونید روزنامه پهن کنید کفش. پلاستیک پیشنهاد نمیکنم به هیچ عنوان زیر این جعبه ها پلاستیک پهن نکنید، به خاطر اینکه مانع از عبور آبهای اضافی برای ریزه کشی میشین. درست از این بغل آب ممکنه رد بشه، ولی بهتره که کفش سوراخ داشته باشه. خدمتتون عرض شود که و اینکه بعد از اینکه کاشتید شما میتونید روش پلاستیک بکشید. گفتم بذری که خیلی درشتن نیازی نداره، و اگر پلاستیک نمیکشید بهتره که هر از گاهی حتما چک کنید ببینید رطوبت کافی برای بذرها تامین هست یا نه. خب خاک ممکنه بگید از چه خاکی میتونید استفاده بکنید برای کاشت بذرها؟ ببینید برای کاشت بذرها خاکا متفاوته. شما اگر میخوان یک گیاه خیلی خاص F1 و ریز بکارید، پیشنهاد ما اینه که از خاک کوکوپیت و پیتماس استفاده بکنید. ولی اگر نه، شما بذرهای مثلا بذرهایی که خیلی مهم نیستن، مثلا مثل تاج خروس، نمیدونم بذرهای درختا، اینا میخواید بکارید، اینا رو توی خاکهای معمولی یعنی خاک رس و با یه مقدار پوست برنج و خدمتتون عرض شود که ماسه با هم ترکیب میکنید و میکارید.